زن پیچیده در روسری سرخی که از غروب بوشهر وام گرفته است نگاهش را از موجها دزدید. ناخدا تلوار روی اجساد را پس زد. زن دستی به شکم و دستی بر دهان عق زدنش را مانع شد. ناخدا برخاست، تسریگار وینستونش را دریا انداخت. میبینی؟ تو اینا نی. معلوم نیست کی و کجا بیان بالا. لیمر همیشه قربونی میگیره. زن دو دستی طلبکارانه یقه ناخدا را گرفت، مثل مرغی که سرش را بریده و رهایش کنند. تمام توانش را در خود جمع کرد، لیک بلند و کشدارش را به دریا سپرد. تبسم ماسیده سردی به چهرهش نشست. تون برگشت، درست زیر گلوی ناخدا و خیره به چشمانش ایستاد. شاید زنده باشن. ناخدا در سکوت وهم انگیزی سیگاری گیراند، سری تکان داد و رد شد. ماهی‌های مرده کنار ساحل در سمفونی باد و موج و شیون زن می‌رقصیدند و جاشویی شربه می‌خواند. بیا جانا که دنیا را وفا نیست. زن بود زده خیره به افق، روی سطح بوم شکسته مرگ شوهرش را در جنگ نابرابر با لیمر پذیرفت و به شکلی غریب تمام رویاها و غصه های رسیده‌اش را به دریا سپرد.